به تنفسگاه ایران، بهشت ایران خیلی خوش اومدین. منطقه استخگاهه. کسایی که حتما به رودبار سفر میکنید به این منطقه سر بزنید، به خونه سریال پس از باران که کلی ما با این سریال خاطره سازی داشتیم. عجب جای خوبی هستید خدایی. مرسی. منم میتونم یه ذره انجام بدم؟ میشه؟ یاد بگیری؟ آره. میشه؟ آره. خب چیکار کنم؟ چند وقت یه بار این کار انجام میدین؟ هر وقت کنوش اینطوری درست خب ساده که بذار کلی نشه. ریز کنی که دست تو از زرفیس میتره. نه یک وقت باید آب بریزی. آب بریزی. آها. عجب کار جالبیه خدایی. اصلا خاک، گل اینا خیلی به آدم حس خوبی میده. شما از زندگی اینجا راضی؟ بله. حسابی کیف میکنید دیگه. خب خدا رو شکر. یعنی تو دل طبیعت باشی، این همه حیوانای باحال دورت باشن، یه خونه این شکلی هم دست بگیری، بهشت دیگه، بهشت. سلام خوبی شما؟ متشکرم، مرسی. کیف میکنید حسابی اینجاها.
اینجا خونه ایه که پس از باران بازی شده، درسته؟ بچه سریال پس از باران بود، اینجا فیلم برداری شده، لوکیشنش اینجا. من رئیسم گلیه. بذارید من میکروفونم رو جا به جا کنم. خب بیایید. اوه چقدرم گل شده. اصلا تراس واقعی به این میگن، خدا وکیلی ویو داره. تراس واقعی اینه. اونجا صدای گاو میاد. اینجا رو بگی یه دقیقه پایینا نگاه کن. بچه قشنگ فقط به این چوبا بندیم ها. آخه اینجا سبزی مبزی گذاشتن خوشه. اون فکر کنم واسه سبزه شون. آره پس از باران ضبط کردن اینجا؟ هم اینجا نبودم، خونه بابام بودم. بعد درسی کرده اومدم اینجا. آخه دخترتون بود دیگه، درسته؟ گفتش که ما خیلی کوچولو بودیم موقعی که پس از باران اینجا ضبط کردن. سلام آقا. سلام. خسته نباشی. مرسی. شما از زندگی کردن اینجا راضی؟ بله. حسابی لذت میبرین حسابی. دیگه. شما یادتونه زمانی که سریال پس از باران اینجا ساختن؟ بله. شهر بهتره اینجا؟ اینجا. آره. یعنی میگن بهشت روی زمین، راست میگن. شما فکر کن صدای گوسفندا، گاو، سگ، خروس، مرغ، یعنی اصلا آدم حال میکنه اینجا. انگار که قشنگ به معنای واقعی زندگی جریان داره. مهو نگاه کنید. حالا تصور کنید الان ما توی اسفند ماه اومدیم اینجا. فکر میکنم اینجا توی فصل بهار باید خیلی باحال‌تر باشه. اونا رو نگاه کن، دارن دنبال بازی میکنن. استخرگاه هم که با هم دیگه دیدیم، الان با هم میریم یه جای دیگه، رودبار و منجید. پر از جاهای دیدنی و سرسبز و باحاله که اگه بخوای زمان بذاری و همشو بگردی قشنگ فکر کنم چند روز باید توی این شهر اقامت داشته باشی. ظاهرا دعوا شده، سرصدا زیاده. خلاصه که بریم بقیه جاهای رودبارم ببینیم و به شما هم نشون بدم. همراه من باشید لطفاً. درو ببین. بریم. خب بچه ها از استخرگاه اومدیم پلنگ دره. یکی از روستاهای کوچیک همین رستم آباده که جزو توابع رودبار و استان گیلان بچه ها حساب میشه. خب تقریبا تو 17 کیلومتری رستم آباد و 31 کیلومتری رودباره. بعد دیگه خلاصه رودبار که میاید حتما این گذرگاه‌های زیبا رو که سفر میکنید این روستاهای کوچیک هم حتما بیاید، چون کلی اینجا با صفای. حالا توی فصل بهار و تابستونش که فوق‌العاده میشه، ولی همین الانم خدایی
تو زیبایی بی‌نظیره. رسیدیم شهر رودبار، شهری که همیشه اسمش کنار منجیل آورده میشه. از اون خاطره تلخ زلزله منجیل و رودبار تا خاطرات و خوشمزگی های زیتون و کلوچه نادری و همه اینا. حالا میخوام یه چیزی رو بهتون بگم. باستانشناسا معتقدن که بر اساس یه سری از چیزایی که توی گچفر رستم آباد پیدا کردن، آثار تاریخی که اونجا پیدا کردن، معتقدن که این شهر تاریخی به قدمت 250,000 سال داره، یعنی یکی از شهرهای خیلی قدیمی ایرانه. حالا بچه‌ها میخوایم بریم یه چند تا از مغازه‌ای که سوغاتی فروشی، البته مهمترین سوغاتی رودبار همونطور که بهتون گفتم زیتونه، ولی خب الان میخوایم بریم سوغاتی دیگه‌ش رو ببینیم و با چند نفر صحبت کنیم. بیاید داخل. اینو بچه‌ها این چقدر خوش رنگ و لعابه. من عاشق این قابلمه‌های سفالی ام. ببینید چقدر باحالن. رودبار به چی معروفه؟ رودبار به زیتونش زیاد معروفه و بعد از غذاهای شامی رودباریش معروفه. بعد اینکه روغن زیتونش و یه سری هم سبزیجات و چیزایی که مثلا دلا رو درست می‌کنن. بچه‌ها ما کلوچه‌مون رو خریدیم. حالا این آقایی که باهاش صحبت کردیم گفتش که اگه میخواید که راجع به رودبار اطلاعات خیلی خوبی رو به دست بیارید، برید یکی مغازه جلوتر زیتون سهیل، گفت برید اونجا با ایشون مصاحبه کنید. حالا بریم ببینیم پیداش میکنیم، باهاش میتونیم صحبت کنیم یا نه. تو رودبار باید بره ییلاقات بره. تو ییلاقات جاهایی که بکر هست. من یه جا رو مثلا خودم حیات منای امامزاده هم هستم، فلیده داریم، جاش بکره. آقای سید اماراتی دارن به سلامتی، ساخت سازی هم کردن خیلی از من. جاهای خوبی داریم. اینجا توریست خارجی هم میان درسته؟ آره خیلی کم، مثل به قبلا خیلی کم شده. حیف.
از بهشت ایران زمین با شما خدافظی میکنم. ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خدافظ.